ассалому алайкум шунавандаҳои арҷманд. ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. қироати китоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон «Тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён». китоби якум, гуфтори 17. سرچشمه‌های ادبی و تاریخی موجوده، علل خصوص یادگاری زریران از جنگ بی امانی میان پادشاهی ایران شهر قلمروی باختر و آریایی های سابق با همین نام معلوم بود گشتاسپ و دشمن قطار او شاهی خیانیان ارجاسپ معلومات می دهند. موافقی تصویر یادگاری زریران، ارجاسپ آگاه می شود که گشتاسپ از آیین سابقه دست کشیده کیشی زردشتی را پذیرفته است. او نامه‌ای نوشته با دستی 2 تن مقربان نامدارش ویدرفش جادو و نامخواستی هزاران به دربار گشتاسپ می‌فرستد و ایشان در آمدند و به ویشتاسپ شاه نماز بردند و نامه بدادند. ابراهیم مهتری دبیران به پای ایستاد و نامه به بانگی بلند بخواند و برنامه چنین نوشته شده بود که من شنیدم که شما شهریاران این دینی پاکی مزدیسنان از هرموز پذیرفتید وگر آن را باز ندارید ما را گران زیان و دشواری از او شاید بودند. اما اگر شما شهریاران پسندید و این دینی پاک بگذارید و با ما همکیش باشید آنگاه شما را به شهریاری پرستیم، آنگاه تان دهیم سال به سال بس زرو بس اسب نیکو و بس گاهی شهریاری. وگر این نگذارید و با ما همکیش نباشید آنگاه بر شما رسیم سبز خوریم و خشک سوزیم و 4 پا و 2 پا را از شهر برده غلام کنیم و شما را به تمام گران و دشواری کار فرماییم. ویشتاسپ شاه این پیشنهاد ارجاسپ را نمی پذیرد و به جنگ آمادگی می بیند. پس هر مردی را که از فرستادگان آگهی آمد به درگاهی ویشتاسپ شاه با سپاه آمدند و طبل زدند و نی نواختند و با گاژدوم اسباب موسیقی بانگ کردند. کاروان گرد آوردند و پیلبان با پیل روند و ستوربان با ستور روند و گردوندار به گردونه ارابر روند. بین 2 کشور جنگ آغاز یافت. در این جنگ زریری برادری ویشتاسپ بعد کارنمایی های زیادی از دست ویدرفش جادو هلاک می گردد. پسری خردی زریر بستور برکینخواهی پدر برخواسته این جادوی پلید را نابود می سازد. لشکری ارجاسپ را سپندیداد اسفندیار محو نموده خودی او را اسیر می گیرد و 1 دست و 1 پای و 1 گوشی او را برد و 1 چشم او را به آتش سوزد و او را به خری بریددم به شهر خیش فرستد تا رفته به خیانیان نقل کند که چی واقعاتی به سرش آمد. نام ارجاسپ در قسمت یشت‌های اویستا آبان یشت
در وسپیشت به شکل اریجت اسپه وامی خورد که معنیش دارنده اسب ارجمند می باشد. توصیف او دریغبند، دروغ پرست، شاهی تورانی، سروری قبیله خیعان و از دشمنانی دینی توانایی زردوشت و تعلیماتی وی لشکریانش جادوان و دیو پرستان ذکر شدند. به جنگ برخاستنی مردمی مقیمی زراعتکار و زمیندار با سروری شاه گشتاسپ از یک طرف و داوطلبی و زوراوری قوم‌های چادرنشینی کچمنچی و چاروادار با سروری شاه ارجاسپ از طرفی دیگر که اصلاً هر دوی آنها آریایی نژاد و آریایی زبان بوده بهانه و سببی جنگشان پذیرفتن یا انکار کردنی کیشی نوی زردشتی است، قبل از همه به افزودن ضدیت‌های اجتماعی، تیز و تند شدن مناسبت طبقه‌های گوناگون جامعه، برخوردن منفعت‌های اقتصادی و حیاتاً مهم آنها اساس یافته است. قوم‌های تورانی غالباً زندگی کوچمنچگی داشتند و با تقاضای پیشه چارواداری چادرنشینی را میپسندیدند و هنگام گرماهای تموز و سرماهای شدید از سبب کم شدن غذای چاروا مجبور می شدند که برای ضبط نمودن زمینهای کشت و از حساب مرزهای زراعت و غله افزودن چراگاه‌های خود پیوسته در تلاش باشند و سرمنشه تهدیدی سبز خوریم و خشک سوزیم نیز از مشکلاتی پیشه چارواداری و طرز حیاتی کوچی سر زده است. فردوسی نیز این مطلب را خیلی خوب گفته است: وریدون که نپذیری این پندی من، بیسایی گران آهنین بندی من، بیارم سپاه زی ترکان و چین، که بنگاهشان بر نتابد زمین. بیان بارم این رودی جیحون به مشک، به مشک آبی دریا کنم پاک خشک. بیسوزم نگارید کاخی تو را، زیبون برکنم بی خوشاخی تو را. زمین تان سراسر بیسوزم همه، تناتان بناوک بیدوزم همه. جریانی به طبقه اجتماعی جداشوی باختری ها و سکایی ها، پیشوایان و شهریاران، رادمردان و آزادگان، کشاورزان و برزگران، چارواداران و گله پروران، بادیه‌گردان و چادرنشینان، مزدا پرستان و دیو پرستان و غیره ادامه یافته مرتبه اعیان و اشراف و پیروانی کیش زردشتی می افزود. باشندگانی مقیمی در پهناهای دریای وخش و آمو، وادیهای قبادیان، وخش، حصار، بلخ، باختر و حوالی اطراف آن، بادیه‌گردان از مرزهای سکیستان، سیستان تا سکاشیم و اشکاشیم، بدخشان، از کناری سوخت و سیحون سیر تا دشتهای سیر علف و چولیستانهای قزاق مقام داشتند. در سرچشمه های خطی عهد هخامنشیان، مأخذهای هندی و منبعهای عتیقه عصری 6-5 تا میلاد دایر به سکایی های هئومورگ، ستایندگان نوشابه مقدس خعام، سکایی های تیگر خود، کلاه باریک، سکایی های پر، سگدم، کناری سوخت، سکایی های پر درای، کناری دریا معلومات ها درج شده است. مورخان عتیقه اکثرا سکایی ها را با سکیف ها یک دانسته در علم تاریخ شناسی به اشتباه راه گشادند.
موافق معلومات کتیبه بیستون دارای یک سال 519 تا میلاد پیشوای سکایی های تیگرخود کلاه باریک سکونخه را که بر ضد هخامنشیان شوریده بود بعد جنگ های شدید اسیر می گیرد و به جای او شخصی دیگری را از بین سکایی ها پیشوا می گذارد. در کوه بیستون پیکره سکونخه کلاه باریک در قطار تواناترین رقیبان دارای یک مجسم گردیده است. مورخ دنیای قدیم کوینت کورتسی روف چند اشیا را نام میبرد که سکایی ها آنها را چون چیزهای خدا فرستاده پرستش می کردند. این چیزها نیزه و تیر برای دفع دشمن، یوغ و آماچ برای بهره برداری از زمین و جام برای ادای عبادت بودند. محض همین جهتی مسئله، یعنی ذکری برای کدام کار در کار بودن این چیزها، روشن نشان می دهد که آنها در جمعیت سکایی ها پیش از همه نشانی رمزی گروه های گوناگونی اجتماعی بودند. آثار مدنیت قیراقم نیمه هزاره دو اولی هزاره یکی تا میلاد حفریات آن را اکلادنیکف و لیتوینسکی انجام دادند شهادت می دهد که مشغولیت اساسی قبیله های مسکونی این مرزها اساساً چارواداری و شکار بوده است. از باششگاه ها استخوان گوسفند، گاو و اسب یافت شدند. باششگاه ها از چند خانه عبارت بوده، بعضیش آتشدان داشتند. درازی خانه ها عادتاً به 20 متر و برشان به 10 متر رسیده، در آن اعضای اولاد جداگانه استقامت می کردند. در این باششگاه ها پیدا شدنی دستاس ها آسیاب دستی گواهی می دهد که دهقانی نیز مشغولیت دویم درجه آنها به شمار می رفته است. حفریات قبرستانی سکایی ها در پایاناب سردریا نیز محققان را وادار می نماید که برابری چارواداری در این مرزها پیدا شدنی مشغولیت دهقانی را مشاهده نماییم. مثال خیلی روشنی در سرزمین باختر و سوخت رواج یافتنی چارواداری و زراعتکاری آثار مدنیت زمان بابا هزاره دوی تا میلاد و بیشکند عصرهای 14 هفتی تا میلاد شده می تواند. مورخان آثار مدنیت زمان بابا را قدیمترین مسکن قبیله های چاروادار و زراعتکار شماریده، هنگام کافت و کاوی باستان شناسی از آنجا یک تخانه، 2 کوزه، داش، خمدان کلالی، آتشدانهای ویرانه و دیگر اشیاها پیدا نمودند. از تخانه و چقرچه ها باقی مانده های استخوان گوسفند، بز، حیوانهای وحشی، دانه های سیاه گندم و جو، شکست پاره های دستاس، داس و سنگ چقماق پدید آمدند. بازیافت های آثار مدنیتی وحش هزاره دوی تا میلاد نیز که از ظرف های سفاری، مصنوعات فلوزی، آینه، کارد، خنجر، پیکان های سنگی و استخوانی عبارتند از رواج یافتنی مشغولیت کشاورزی و چارواداری شهادت می دهند. همچنین در اطراف دخمه ها موجود بودن آثار گلخنی سیرشمار قربانی از آن شهادت می دهد که باشندگان این موضع آیینی آتش پرستی داشتند. تحلیلی مفصلی دستاوردهای باستانشناسی را به محققان این ساحه واگذار نموده همین را تأکید می کنیم که مقام باشندگان مقیمی و کوچمنچی باختر و سوخت قدیم در تشکل خلقیت تاجیک خیلی بزرگ است. یعنی هم قبیله های سکایی کوچمنچی و هم قبیله های مقیمی زراعتکاری آریایی نژاد هر کدام
در پدید آمدن عنصرهای تاریخی و زبانی، علامتهای اتنیکی، خصوصیتهای خاص حیاتی مدنی و غیره سهم مناسب گذاشتند. شبهه‌ای نیست که پهناهای دو کنار دریای آمو و سیر، ساحلهای دریای پنج و وخش و وادیهای زرخیز آن برای رواج یافتن زراعتکاری، وسیع شدن زمینهای کشت و چون پیشه پربرکت و تبرک اعتبار پیدا کردن دهقانی و برزگری مساعدت نموده، باعثی در موضعهای موافق و زیستنباب تأسیس یافتن نخستین دهکده و شهرکهای باشندگان مقیمی باختر و سوخت می گردد. مثل آن که رودی پهناوری نیل مصر قدیم را آفرید، دریای مقدس گنگ سرزمین افسانوی هند را مشهوری جهان کرد، پهناهای دریای زرد خوانخی چین را بر سه عالم آورد، رود آمو و سیر نیز با شاخاب‌های فیض‌بارش بنیادی تمدن تاجیکان را گذاشت. باختر را چون سرزمینی دارای هزاران شهر زیبا و آبادان، مرکزی نخستین گهواره دولت و دولتداری تاجیکان قرار داد. در باختر زراعتکاری مشغولیت اساسی اهالی حساب می شد. کوینت کورتزی می نویسد: طبیعت باختر گوناگون است. در آنجا تاکهای انگور حاصلی پربار و شیرین می دهد. آبی فراوان زمینی تفسان را شاداب می کند. در زمینهای نهایت حاصل خیز غله کاریده باقی مانده آن به چراگاهی گاو و گوسفندان تبدیل داده شده است، ولی قسم زیادی زمین دشتی بی ثمر می باشد. پلینی درباره در باختر پرورش کرده شدن رستنی‌های غله‌دانه‌ای که هر یک دانه آن از جهت حجم با خوشه‌های مقرری برابر است خبر می‌دهد. زراعت هم للمی و هم آبی بود، چنانچه در عصرهای 5-4 پیش از میلاد از وخش کانال کشیده بودند که تخمیناً با شاخه حاضره جویباری بالا موافقت می کرد. در منطقه آبیاری این کانال قریب 50 کیلومتر مربع زمین موجود بود. چارواداری و زراعتکاری زینه‌ای نوی در پیشرفت تمدن و دستاوردهای مادی باشندگان باختری قدیم گردیده، در دوره ظهور زردوشت باز یک زینه بالاتر رفت. زراعتکاران و چارواداران خود را پابند زمین، پابند آبیاری و کشت و کار، پابند نگاه و بین و به چرا بردن چاروا نموده، زندگی نسبتاً آزادانه بادیه گردی را پدرود گفتند. خواه و ناخواه در این زینه پیشرفت رزق و روزی فراوانتر شده، زندگی مقیمی از دنبالش ساختن منزل، مبادله و سودا، پیدا نمودن اشیاهای ضروری روزگار و آلاتهای مهنت را پیش می آرد. اگر زراعتکاری ساختن منزل و باششگاه دائمی را تقاضا نماید، مبادله و سودا از پس خود مرکزهای کاسبی و هنرمندی، شهرهای آباد و نهایت هنری شهرسازی را به میان می آورد. در سری چهارراه‌ها مرزهای آبیاری شونده و حاصل خیز و جایهای سیرادم اولین شهرها پیدا می شوند. البته این زینه‌های ترقیات در باختر قدیم تا دوره ظهور زردوشت کیها پسی سر گشته بود. از قبادیان و ترمیز کشیده تا بلخ و هرات و مرو و نیسا هزارها شهرهای آباد و دهکده‌های بزرگ دامن افراخته بودند. برای تقویت فکر دلیل‌های بالایی حفریات‌های قلعه میر، کیقوباد شاه، تخت قوباد، تخت سنگین را به یاد آوریم بسنده است و می توان افزود که
فقط در پهنای با هم آمیختن رودی بخش و 5 10 شهرهای دیگر چون بیشکند، وخشکند، شهری توس، ایوج و غیره موجود بودند که نامشان تا امروز وردی زبان است. شبهه‌ای نیست که در پهنای حاصلخیز رودی بخش شبکه‌های مکمل آبیاری وجود داشت که آن را عالمان در وادی بیشکند پیدا نمودند. همین طریق زراعتکاری و چارواداری صحیفه‌ای نوی در زندگی باشندگان باختری قدیم گردیده، از دنبالش طرز زندگی مقیمی، کاسبی و هنرمندی، شهرسازی و بنیاد قلعه و استحکام‌های حربی و 10 دستاوردهای بزرگی تمدن و نشانه‌های نخستین دولت و دولتداری نیاگان ما را فراهم آورد. این نشانه‌ها پیش از همه موجودیت حدود و مرزهای معین جغرافی و حفظ شدن آن، موجودیت دستگاهی مأموری و نظارت کنی، موجودیت دسته‌های سپاهیان و نظامیان، موجودیت درفشی پرچم دولتداری، موجودیت سرودهای حماسوی متنتن که چون گیمن دولتداری خدمت می کردند، موجودیت واحدی پولی خاصه و رواج معاملات و سودا، موجودیت راههای کاروانگذر، مرکزهای تجارت و کاروانسرایها، موجودیت معیارهای دینی و اخلاقی که از جانب موبدان و واعظان کیش زردشتی نظارت و ترغیب می گردیدند، موجودیت کتاب مقدس اوستا و عمومیت زبانی و اتنیکی و دیگر رکنهای خرد و بزرگی دولت و دولت سازی و مملکت داری مثال شده می توانند. عادتاً دولت و دولت داری در دوره‌های تاریخی پدید می آید و تجدید و احیا می گردد که ضدیت‌های اجتماعی و صنفی اوج گرفته به حد نهایی اختلاف‌ها برسد، منفعت‌های طبقه‌های گوناگون جمعیتی با هم برخورده حل خود را کندلنگ و میان گذارد. ادامه یافتن چنین طرزی موجوده زندگی کاری ناممکن گردد. تواناترین نظریاتچیان ساخت دولتداری زمینه‌های تشکل دولت را تحقیق نموده قید کردند که دولت محصول و ظهورات آشتیناپذیر ضدیت‌های صنفی می باشد. دولت در جای و وقتی به وجود می آید که در آن جا و در آن وقت ضدیت‌های صنفی را آشتی دادن ناممکن است. همین طریق در اساس دلیل‌های بالایی می توان به نتیجه رسید که در زمان پادشاهی گشتاسپ و ظهور زردشت باختر به یکی از اولین دولت‌های توانا و پر اقتدار آسیای میانه تبدیل یافت. پدید آمدن و وسعت یافتن ضدیت‌های صنفی و اجتماعی، افزودن فرقیت طبقه‌ها، تشکل یابی دایره اشرافان، پیشوایان و حاکمان صاحب مرتبه، استوار شدن مرتبه زراعتکاران و چارواداران در جامعه، روی آوردن به استثمار مهنت غلامان و برده ها، خواه و ناخواه به تفریقه اجتماعی و مال و ملکی و جداشوی طبقه های مختلف در باختر قدیم آورده رساند. در جامعه طبقه های صاحب نفوذی حاکمان و شهریاران، پیشوایان و اشرافان، روحانیان و موبدان، سپهسالاران و لشکرکشان پیدا شده موقع و مقام خود را در جامعه تا رفت استوار و وسیع‌تر می کردند. در عین حال نفوذ یافتن طبقه کاسبان و هنرمندان، دهقانان و چارواداران، تاجران و سوداگران باعث گستریش شهرها، پیدا شدن قلعه و شهرستانها، مرکزهای تجارت و راههای کاروانگرد گردیده طرز حیاتی شهرنشینی بزینه نسبتاً
بلندتری زندگی برده می رساند. طرز زندگی شهرنشینی از دنبال خویش دستاوردهای تمدن و ارزش‌های فرهنگی را از قبیل معماری و شهرسازی، معاملات و تجارت، رواجیابی، هنرمندی و صنعت نفیسه، گستریش ساحه‌های کاسبی و بازار و رسته‌های سودا انکشاف داده، در نهایت کار زمینه واقعی را برای پیدا شدن، تشکل یافتن و استوار گردیدن دولت و دولتداری تاجیکان فراهم آورد. بیهوده نیست که در آثار تاریخی و ادبی نیاگان تاجیکان قلمرو دولتی باختر و حدودهای اطراف آن را بعضاً آریان شهر، ایران شهر می نامیدند که این دلالتی است به شهرسازی، شهرنشینی و شهرپرستی نیاگان ما. یعنی آریان شهر سراول از نام آریان ویج، وطنی اساطیری آریایی ها برآمده، در عهد تشکل شهرنشینی باختریان غالباً به معنای همان هزار شهری بلخ و باختر استفاده شده است. بعد گذشتن چندین عصرها و پدید آمدن دولت ساسانیان که آثار اویستا و دیگر آیین‌های سابقه زردشتیان را عمری دوباره بخشیده بودند، به تقلید هزار شهر عهد سابقه قلمرو خود را ایران شهر می نامیدند. وگرنه ایران شهر حتی در شاهنامه به معنی هزار شهری پهناوری آریایی تباری ها، خصوصاً شهرستان های قلمروی بلخ و باختر آمده است. جای شبهه‌ای نیست که تار و پودی هستی خلق تاجیک در طول عصرها به طرز زندگی شهرنشینی آمیزش یافته، برای تشکل هویت ملی، تفکری بلند خردپسندی، دنیای خاصه شیرپروری و فرهنگ دوستی مساعدت نموده است. یکی از معماهای عجیب و دامنه‌دار علم تاریخ که به شرح و تفسیر و تدقیقات جدی باریک بینانه نیاز دارد، از نظر فرهنگ شناسی و عدالت و انصاف تاریخی کشادن گریه ایران شهر است. شرح و تفسیر من بعد ایران شهر را و باستان شناسان و مورخان و محققان جغرافیای تاریخی عهد پیشدادیان و کیانیان حواله نموده، همین را می افزاییم که بعضی محققان و فرهنگ شناسان تاجیک از غرض باشد یا بغایت درست ندانستنی تاریخ گذشته ملت خود ضمن مفهوم ایران شهر مرزهای ایرانی کنونی را فهمیده، ارزش‌های فرهنگی، دستاوردهای تاریخی و آثار ادبی و علمی نیاگان خیش را به ایران امروزه منسوب می‌دانند. گذشته از این، برخلاف حقیقت تاریخی، خلق تاجیک را از میراث بزرگ تاریخی و ادبی و فرهنگی محروم کردنی شده، دولت و دولتداری عهد گشتاسب و ظهور زردشت را چون دستاوردی تمدنی ایران غربی قلمداد می کنند. شاید چون این شخصان آگاهی ندارند که میان مرزهای جغرافی آریا و آریا شهری سابق و دولت ایران امروزه فرق از زمین تا آسمان است. نام سابقه ایران امروزه از عهد قدیم گرفته تا 4 اول عصر 20 دولت فارس و مملکت فارس بود. شنونده های گرامی، شما گفتار 17 را از کتاب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، تاجیکان در آینه تاریخ از آریان تا سامانیان شنیده. راوی علیزاده عبدالرشید خوجمخول، کارگردان شیرعلی نغزلی. پایان گفتار از سلسله خوانش ادبی. شاد باشید.